اینا خودشونو میبرن و میدوزن، دوستای قدیمی ولی دشمنهای امروزن. هی هراتم بلند شد جوون، اینا همه مشغولن ولی مشغول زبون. کی فکرشو میکرد همین خونه که بچگیام توش خاطره شده بود؟ کی فکرشو میکرد تو خونگی که مادرم منو بزرگ کرده بود؟ کی فکرشو میکرد که این خونه آوار بشه روی مادرم؟ از صبح با ناخونام میکنم زمین، دیدم صورت خشک برادرم. بابا منظورم نمیرسه به این همه زلزله خاک نشسته رود. بابا مراقب خواهرم باشی، این آوار سنگینه صورتش نشه کبود. بابا اگه زجهامو میشنوی ده تو رو خدا یه علامتی بده. مادر حداقل یه نفسی بکش، یه بار فقط منو دلداری بده. هر سلاحی که بگی یعنی امتحان سر ماست، آدما رو میبرن با قیمتای دوغ ماست. له میکنه حتی خدا هراتمو تخت گاز، نقدمو بدید نمیخوام عاقبت سرفراز. اینا خودشونو میبرن و میدوزن، دوستای قدیمی ولی دشمنهای امروزن. هی هراتم بلند شد جوون، اینا همه مشغولن ولی مشغول زبون. ای کاش در وقوع زلزله من بیرون نمی بودم. الان زیر همین آوار سنگین منم کنار خونوادم بودم. ای کاش این آوار سنگینو من بتونم با دستام دور بریزم. همش خونوادم جلوی چشام که شاید زیر این خاکا سینه خیزن. چند روزه با آواری که ریخته رو سر خونوادم، یکی به دو دارم امید به یکی از خونوادم که داد بزنه از زیر خاک بگه بیدارم. این صدای خسته و بیجونو از خود هرات تا کابل برسونید، بگید بالایی ها که بی خیالن ولی شماها خود برسونید. مادر هرچی این زمینو میکنم با ناخونای خونیم من به تو نمیرسم دیگه. هر جای هراتو ببینی این مردمان خوشرو همشون دبرسن. سخت مسافر باشی و برگردی و ببینی خونواده زیر آواره، فقط یه یادگاری ازت مونده. مادر یه روسری پاره پاره.